سلام و درود دیگر. قسمت دوم سفر به دره کلان یا گرند کانیون را از آبچکان نیک به طرف بالا ادامه میدیم. شما در قسمت های قبلی دیدین که ما روز اول از بامیان به کهمرد سفر نمودیم و شب را در قسمت بالای دره آجر گذراندیم و روز دوم از تنگی آجر عبور کردیم، دره سرخک را دیدیم و در ادامه با شروع دره کلان راه خود را به طرف آبچکان نیک ادامه دادیم و با دیدن عجایب و غرایب و اشکال عجیب و غریب در مسیر راه مسیر خود را طی کردیم و به آبچکان نیک رسیدیم. شب را در کنار آبچکان نیک گذراندیم و صبح زود با پر کردن تمام ظرف‌ها و بوتل‌ها با توصیه کاکا نبی راهمان را به طرف محل به نام کوتل دروازه ادامه دادیم. ساعت حدود 9 صبح در پای این تنگی یا کوتل دروازه رسیدیم. یک توضیح لازم است به این منطقه دروازه بدیم که یکی از عجایب منطقه هست. طور که شما در عکس‌های هوایی دیدین، در واقع اینجا یک کوه شکاف برداشته است و قسمتی از این کوه و داخل دره سقوط کرده است و دره کلان را در واقع مسدود کرده است. طور که شما در تصویر می‌بینید سنگ‌های بسیار کلان صدها تنی اینجا فرو ریخته و صفحه لغزش یا آینه لغزش کاملا سفید و روشن هست و واریزه ها هم خیلی تازه دیده می شود که ما از بالای این عبور کردیم و در واقع این دره به دو قسمت بالایی و قسمت پایینی تغییر شکل یافته است، به طوری که قسمت بالا هم مسیر آب تغییر یافته است و آب به طرف به اصطلاح سر بالا حرکت میکنه و دلیلی از این میتونه همین زلزله سال 1956 باشد که قریه‌های زیادی را در سیغان و آجر و کهمرد تخریب کرد و این دره را هم مسدود نموده است. البته در گذشته ها و قبل از او هم ممکنه زلزله ها دیگری که در امتداد از این شکاف اندر آب بوده است این مسیر این دره ها را کاملا تغییر داده و این است که این دره ها کاملا پر است از سنگ و سنگلاخ و خودش تبدیل شده است به کوتل. یعنی یک قسمت از این دره ها گودال است، یک قسمت دیگه کوه ها و سنگ ها سقوط کرده سربالایی هست و هیچ آبی در این دره ها قابل دسترسی نیست، زیرا کاملا سنگلاخ است، سنگ های بزرگ است. اگر آبی هم وجود دارد 10 متر از زیر از این سنگ ها به طرف پایین عبور میکند که در پایین در چشمه های آجر بیرون میآید. بسیار خوب. و شما جزئیات بیشتری از این محل به اصطلاح لغزش یا ریزش کوه را میبینین و ما هم در اون منطقه توقف کردیم برای صرف صبحانه. از مناطق مختلف از این عکس گرفتیم. واقعا یک منطقه کاملا عجیب و غریب و جالب هست و سنگ‌های بسیار کلانی، کوه‌های بسیار کلانی. اینجا در واقع 3 تا راه هست. یک راه همه ادامه راه به طرف پودینتو و یکاولن که ادامه در کلان است که باز از این کوتل به سراشبی میره تا یک قسمت راه و راه دیگه به طرف راست است که مشهور است برای کونیگاو که در واقع یک شکاف است که شاید او هم در اثر همین لغزش تخریب شده است. این راه به طرف در رسوف میره که راه البته چندان درست نیست و راه دیگه به طرف سمت چپ هست که ما با خط زرد نشان دادیم و راه دره کلان با خط سرخ شما میبینین. ما راه خط سرخ ادامه ندادیم به دلیل که خیلی گرم بود و کاکا نبی هم با ما نرفت. ما برعکس تلاش کردیم که یک راه نوی راه سمت چپ را که مشهور است به راه دروازه یا کوتل دروازه را پی بگیریم که زودتر به آب برسیم. برای رسیدن به چاه‌های آبی که در این مناطق فقط چوپان‌ها بلد است به نام قدوق، ما باید از این راه کوتل دروازه طبق توصیه کاکا نبی حرکت کردیم. بعد از صرف چای و بعد از 2-3 ساعت حدود ساعت 12 ما این دره را ختم کردیم. البته در مسیر از این دره ما بازم این ریزش سنگ‌های بسیار عظیم، تاق‌ها و اشکال عجیبی جنگلات را در این دره مشاهده کردیم که زیباترین از او یک تاق حدود 10 متری هست، یک دروازه هست که یک تاق نصرت هست که ما از او عکس گرفتیم و عکس‌های یادگاری و بعد راه ادامه دادیم. در واقع از این منطقه به بالا ما در واقع به طرف بالا یعنی سر کوه
که در واقع همواری هست و پشته این منطقه هست، در ارتفاع بالای 3000 متر، بین 3000 تا 3500 متری ادامه دادیم و پوشش پلتفرم است. یعنی کوههای شمال بند امیری که می‌بینیم در واقع در قسمت بالای از اونها قرار داره. ما به اون طرف حرکت می‌کردیم و هرچند که کمی سربالایی بود، ولی به دلیل از اینکه به ارتفاعات رسیده بودیم، هوا بسیار خنک و دلپذیر بود. از طرفی هم بار را کاکانبی و مرکبش می آورد و کاکانبی قرار شد که ما را به اولین قدوق یا اولین چاه آب برساند و اگر آنجا چوپانی بود و کسی بود ما را با اونا معرفی بکنه و خودش برگرده به طرف خانش. ما حرکت کردیم و حدود ساعت 12 و اولین چشمه یا اولین قدوق رسیدیم. اونجا البته مال و حیوانات ندیدیم، اما محل خیمه و خرگاهی یک چوپان محلی را اونجا دیدیم که وسایلش در کنار از چشمه های آب وجود داشت و ما ضمن گرفتن عکس و یادگاری از کاکانبی خداحافظی کردیم و کاکانبی ضمن خداحافظی از ما باید به طرف خانه خودش از زمین را برمیگشت، چون او هم تنها بود و شب ممکن بود در راه برایش اتفاقی بیفتد. تلاش میکرد که همون روز بتونه شب به خانهش برگرده و ما را به طرف یک اولنگ راهنمایی کرد که بعد از گذشتن از این کوه و دره پشتی اگر شما پایین شوید، در آنجا یک چشمه یا یک قدوق دومی که قدوق اول نامش به نام قدوق عبدل بود و قدوق دومی به نام قدوق بیدل و در قدوق بیدل گفت توقف کنید اونجا آب بگیرین، چون یک قدوق‌های دیگه هم هست، اما قدوق‌های دیگه ممکنه شما پیدا نتونین یا آب نداشته باشه، خشک شده باشه. از قدوق بیدل تمام بوتلای خود آب کنید یا شب را همونجا بگذرونید و روز بعد میتونین شما از طریق دره کلان یا از راه مستقیم خود را به ده بهبود و از اونجا به بند امیر برسن. ما ضمن ادامه دادن راه بعد از 1 ساعت از اون کوه فرود آمدیم. در پشت از کوه داخل یک جر این قدوق بیدل را پیدا کردیم که یک چشمه، یک چای، یک گودالکی بود که کمی آب داشت در داخلش. در کنار از او یک آخور سمنتی برای حیوانات هم بود، اما هیچ کسی، هیچ چوپانی، هیچ انسانی یا هیچ حیوانی رو ما در اون روز در اون محل ندیدیم. ما هم توقف کردیم، آخرین چای خود را هم در اونجا آماده کردیم و نان چاشت را هم حدود ساعت 2 بعد از ظهر بود مصرف کردیم و بعد برای خود ادامه دادیم. طبق نقشه ما به جای از این که دوباره پایین شویم از دره کلان از او خط سرخ راه خود ادامه بدیم، تلاش کردیم که در امتداد یک خط مستقیم به طرف سیاه خوال یا ده بهبود حرکت بکنیم و در واقع از همون پشتا از بلندی ها حرکت بکنه. چیزی که جالب بود این منطقه خیلی هیزم و علف خشک و هیزم خیلی زیاد داشت و ما چندین کوه تپه و شکاف را بالا شدیم و در نهایت به لب یک جر کلانی به نام زیرک رسیدیم و از اون نتونستیم عبور کنیم و شب خیمه زدیم در کنار همون دره شب را گذراندیم تا فردا ادامه بدیم.